در فوریه سال 2002 مجاهدین در لیست گروه‌های تروریستی اتحادیه اروپا قرار گرفت. پیش از این در سال 1997 وزارت خارجه آمریکا این سازمان را جزو سازمان‌های تروریستی طبقه بندی نمود و از آن تاریخ تا کنون این طبقه بندی معتبر شناخته شده است. پاریس 17 ژوئن 2003 پلیس ضد تروریسم و ضد شورش فرانسه به بیش از 13 پایگاه مجاهدین در فرانسه حمله کرد و ضمن دستگیری مریم رجبی نفر اصلی این سازمان در خارج از خاک عراق متجاوز از 165 تن از رهبران و کادرهای سازمان مجاهدین را بازداشت نمود. در می 2005 سازمان دیدبان حقوق بشر طی یک اقدام جسورانه گزارش 28 صفحه‌ای مبنی بر نقض حقوق بشر در کمپ‌های مجاهدین در خاک عراق را به اطلاع همگان رساند و تاکید کرد این سازمان جایگزین دموکراتیکی برای آینده مردم ایران نیست، چرا که افراد ناراضی خود را زندان می‌کند، شکنجه می‌دهد و آنان را به زندان‌های تحت مسئولیت نیروهای امنیتی عراق به طور مشخص زندان ابوغریب می‌فرستد. این خبر شوک‌آور بلافاصله توسط خبرگزاری‌های مهم جهان از جمله خبرگزاری رویتر، آسوشیتد پرس و خبرگزاری فرانسه انعکاس یافت و به فاصله چند ساعت توسط رادیوهای مهم فارسی زبان از جمله رادیو BBC، رادیو آمریکا و رادیو فردا با شاهدان این گزارش تکان دهنده مصاحبه‌هایی به عمل آمد. گزارش سازمان دیدبان حقوق بشر که به عنوان خروج ممنوع نقض حقوق بشر در کمپ‌های سازمان مجاهدین خلق مورد به 3 زبان فارسی، انگلیسی و فرانسه منتشر شده، بخش قابل توجه این گزارش شهادت‌های 7 عضو سابق سازمان مجاهدین خلق است که از ضرب و شتم، توهین و آزار و شکنجه و حبس انفرادی در طول سال‌های اقامت در اردوگاه مجاهدین در عراق می‌گویند. فرهاد جواهریار یکی از کسانی است که در گزارش دیدبان حقوق بشر به او استناد شده است. او در مورد تجربهش در کمپ مجاهدین در عراق میگوید: مثلا خب شب‌ها میآورن یک محوطی به زمین صبحگاه نفر رو حتی لخ میکنن، گاهی وقتا کتک دستجمعی میزنن، یه تونل درست میکنن نفر مینداختن توش. علی قشقاوی عضو سابق دیگر سازمان مجاهدین خلق اما تجربه خود را این گونه بیان میکند: آثار شکنجه هم رو پاهای من هست، رو بدن من هست. اونجا از جمله شکنجه‌هاشون این بود که ابتدا ما رو تو بازداشتگاه نگه می‌داشتن، دیگران رو شکنجه می‌کردن پشت پنجره و زجه‌های شکنجه شده‌ها رو می‌دیدیم و همینطور بعد از اون مثلا فردی به نام مثلا پروین احمدی آقای قربان تراب رو از مسئولین خودشون بودن، یعنی اون موقع از اونها فرمان دسته بودن، اینا جلوی چشم ما کشتن. آقای محمد حسین صبحانی، نظرتون راجع به این گزارش چگونه است؟ این گزارش سازمان دیدبان حقوق بشر به موارد مشخصی پرداخته که به نظر من موثق و دقیق است. خود من در این مصاحبه‌ها به طور مفصل و شهره حضور داشتم و صحبت کردم. از جمله خود بنده 8 سال و نیم در زندان انفرادی توی قرارگاه اشرف زندانی بودم، توی سلول انفرادی. بعد از 8 سال و نیم هم بنده رو تحویل صدام حسین دادن. 35 روز تو زندان اطلاعات امنیت بغداد و بیش از 1 سال و خورده‌ای هم توی زندان ابوغریب زندانی بودم. من فکر می‌کنم این گزارش در واقع تونسته تازه تاکید می‌کنم بخشی از نقض حقوق بشر در سازمان مجاهدین رو بهش بپردازه. روزنامه گاردین طی مقاله‌ای گزارش دیدبان حقوق بشر را تایید کرد و طی مطلبی نوشت: شواهدی که گاردین به دست آورده است از گزارش دیدبان حقوق بشر حمایت می‌کند. اردشیر پرهیزکاری میگوید او به مسئولین امنیتی صدام حسین تحویل داده شده است و او را به زندان ابوغریب منتقل کردند. دوست پناهنده او اکبر اکبری نیز میگوید دائما شکنجه میشد و هنوز بعد از 3 سال که از زندان ابوغریب بیرون آمده است مشاوره روانشناختی دارد. سازمان مجاهدین بلافاصله در یک اقدام عجولانه گزارش دیدبان حقوق بشر را رد کرد و آن را یک ادعانامه سیاسی علیه این سازمان تلقی نمود و شاهدان این گزارش را مزدوران وزارت اطلاعات ایران نامید. تاکتیکی شناخته شده که این سازمان علیه مخالفان سیاسیش به کار میبرد.
فرید سلیمانی یکی از سخنگویان شورای ملی مقاومت در این باره به رادیو فردا میگوید اونجا که در گزارش دیدگان حقوق بشر در مورد رفتار مجاهدین خلق با به اصطلاح افراد جدا شده از این سازمان دیده میشه، چیزی جز یک ادعانامه سیاسی علیه مقاومت ایران نیست و به دلایل بسیار مشخص. جو استورک، مدیر خاورمیانه و شمال آفریقای سازمان دیدبان حقوق بشر، در پاسخ سوال رادیو فردا مبنی بر اتهام ماموران وزارت اطلاعات ایران به شاهدان گزارش دیدبان حقوق بشر گفت: This organization, the MKO, has a record of trying to delegitimize its critics. سازمان مجاهدین خلق سابقه طولانی در این زمینه دارد که می‌کوشد هر کس را که از آنها انتقاد می‌کند بی‌اعتبار و مشکوک جلوه دهد و بگویند سازمان دیدبان حقوق بشر عامل سازمان امنیت جمهوری اسلامی است. این حرفها هیچ ارزشی ندارد و فقط نشان می‌دهد که آنها به چه بنبستی گرفتار شدند. It's just nonsense. It has absolutely no credibility. It's a sign of how desperate they are. به فاصله کمتر از یک هفته از انتشار گزارش دیدبان حقوق بشر در 25 مای 2005 شاهدان این گزارش اقدام به برپایی یک کنفرانس خبری در شهر کلن آلمان نمودند. تمام این دوستانی که اینجا نشستن از جمله بنده سالها در زندان سازمان مجاهدین به سر بردیم و در سلول انفرادی سالها رو تحمل کردیم. سندی که خود سازمان مجاهدین چاپ کرده است در نشریه شماره 599. من میخونم این مطلبی که خودش چاپ کرده. این جانب محمد حسین صبحانی با توجه به بریدگی از مبارزه و خیانت به تعهداتی که در قبال سازمان و انقلاب داشتم و نقض مکرر این تعهدات در حال حاضر خود را شایسته حکم اعدام می‌دانم. یعنی بنده در اون موقع گفتم شایسته، این دستخط البته دستخط بنده است ولی این دستخط با زور و اجبار و زیر فشار شکنجه گرفته شده، ولی باز هم این سند خودش سندی است که نشان میده از سازمان مجاهدین به طور مشخص من را از شهریور 71 زندان کرده. محمد حسین صبحانی 6/6/71. یعنی سازمان مجاهدین با این سند پذیرفته است که بنده به دلیل بریدگی و بریدگی از مبارزه به زعم اون از شهریور 71 زندان هستم. En août 2002, il a été menacé de mort en direct par un proche de Massoud Rajavi. Cet homme est un agent du ministère des renseignements iranien, un traître. Il se fait passer à l'étranger pour un membre des Moudjahidines du peuple. Mais c'est un traître. Il ne mérite qu'une balle dans la tête. Ce document montre clairement les méthodes des Moudjahidines du peuple. Vous voyez, j'ai travaillé pour eux pendant 20 ans. Et aujourd'hui, on me menace de mort parce que j'ose dire la vérité. من باز یک نوشته دیگه از سازمان مجاهدین میخونم در اینجا برای شما که در واقع سازمان مجاهدین مدعی شده است که نقض حقوق بشر صورت نمیگیره. این نوشته سازمان مجاهدین هست از نشریه شماره 599 پنجشنبه 31 مرداد 1381. نامه ای است که آقای جابرزاده نوشته. خودتان هم خوب میدانید که اگر سفارشات و دخالت شما نمی بود، شما منظورش مسعود رجوی است، نمی بود، بر اثر سوگندی که خورده و مطابق آیین‌نامه‌های ارتش، اگر تاکید می‌کنم مطابق آیین‌نامه‌های ارتش، اگر دست بچه‌هایی می‌افتاد که بیش از یک دهه در بیابان‌های عراق برای سرنگونی رژیم آمادگی کسب می‌کنند، تکش میکردن و یا در ساده ترین حالت یک گلوله حرامش میکردن. این مطلبی نیست که من بگم، این عین نوشته چاپ شده در نشریه سازمان مجاهدین شماره 599 پنجشنبه 31 مرداد 1381 است که نشان دهنده یک آیین‌نامه‌ای در ارتش آزادی بخش هست که در اینجا اشاره میشه مطابق آیین‌نامه باید تکش میکردیم یا یک گلوله حرامش میکردیم. Les Moudjahidines ont voulu
utiliser leurs militants comme des croyants qui sont prêts à se sacrifier jusqu'à la mort, jusqu'à divorcer de leurs femmes, jusqu'à faire les mariages qu'on leur commande, et de ne lire que ce qu'on leur dit de lire, de ne faire que ce qu'on leur dit de faire, uniquement pour plaire aux guides. La contestation est interdite. Pour s'être opposé à Radjavi, Mohamed Hossein Sobhani a été emprisonné pendant 8 ans. Il est passé par une des plus terribles prisons irakiennes, Abu Ghourig, au sud de Bagdad. Mes tortionnaires m'ont attaché les mains, comme ça, dans le dos. Et 2 autres me donnaient des gifles. Pendant que j'étais attaché, ils n'arrêtaient pas de me crier dans les oreilles. Ils me disaient « Écris et signe ce papier, en disant que tu es un espion, tu es un traître. Dis que tu t'es trompé, que c'était une erreur de tourner le dos aux idéologies des Moudjahidines. » Et en plus, ils m'ont torturé. Radjavi a toujours déclaré « Toute personne qui me quitte sera rendue à Saddam Hussein. » Pour les historiens, l'utilisation de cette prison fait l'objet d'un accord entre Radjavi et Saddam Hussein. خب ما به اسناد دسترسی پیدا کردیم که همکاری سازمان مجاهدین و با نیروهای عراقی تو سطحی که اصلا خیلی قابل باوره، حتی برای خود عراقی ها به نمایش در آورد. بعد ما خب دیدیم مستقیما به خاطر تلاش ما تو عراق پول گرفته شده از سازمان های امنیتی عراق. ما دیدیم که به خاطر زحماتی که ما میکشیم اونجا، به خاطر اینکه خانواده هامون رو ول کردیم، اینا همه بهانه هایی بوده که برای سازمان مجاهدین تولید سرمایه میکرده. خب ایشون از بابت حضور ما تو عراق حق رزمندگی میگرفته. بجز مواردی که تو این کتاب ذکر شده که فقط نقض حقوق بشره، خب این حق و حقوق یک ملت رو به قول معروف زیر پا گذاشته، یک جمعیتی کثیری که خاموشن نیستن. خب اونها هم باید تو این گزارش تکمیل‌تری که البته ما جدا شده ها خواستار اونیم باید منعکس بشه. Mais Massoud Radjavi a déjà choisi son camp. En 1983, il a rencontré le vice-premier ministre irakien Tarek Aziz. Le but officiel de leur rencontre, un traité de paix entre l'Irak et l'Iran. Les Moudjahidines se sont vendus à l'Irak à l'époque et ont tout de suite bénéficié de ce traité de paix en jouissant de crédits quasi illimités pour acheter des voitures neuves et s'équiper de matériel d'impression et verser des salaires à leurs partisans en France, etc. Ce qui a été parfaitement immoral. از نوع رفتاری که با من داشتن، تو توالت من زندانی کردن، دست و پای من میبستن، به زیر میله پرچم بردن، منو چند بار به اصطلاح طناب انداختن گردنم، یه طناب پلاستیکی بود، تا مدت‌ها بود که دور گردنم سوخته بود، کشیدم بالا، اسامی مشخص کسایی که طناب میکشیدن بالا، عکساشون رو میتونم بگم، نفرات میتونم بگم. دقیقاً همون وقتی بود که تو همون بهمن ماه سال 1374 همین آقای محدثین مجامع حقوق بشری رو دعوت کرده بود که بیاین تو قرارگاه ما بازدید کنیم ببینیم آیا نقض حقوق بشری وجود داره. در حالی هم تو همون ماه من 20 بهمن 1374 تو زمین صبحگاه محور 4 به دستور شخص آقای رجوی و تحت سرپرستی خانم محبوبه جمشیدی که اون زمان فرمانده ستاد ارتش آزادی بخش بود و فرمانده صحنه آقای محمود مهدوی معروف محمود قائمشهر بخش امنیتی که شکنجهگرای سازمان مجاهدین، همون روزها داشتم اونجا شکنجه می‌شدم. چرا سازمان مجاهدین اعضای جدا شده خودش رو مدت‌ها به حبس انفرادی در سلول‌های قرارگاه اشرف نگهداری می‌کرد؟ چرا اونها رو تحویل زندان‌های مخابرات، استخبارات و زندان ابوغریب به بغداد میداد؟ اگر همین آقای عباس داوری که امروز مسئول کمیسیون کار شورای ملی مقاومت هستش خود منو در قرارگاه اشرف در 13 خرداد 1381 تحویل افسر عراقی به نام ابوسیف نداد، مگه بتول رجایی، شهین آهری و چند تن دیگه از مسئولین زندان سازمان مجاهدین منو تا دم در قرارگاه اشرف همراهی نکردن که با لنگروز اونجا منو تحویل افسر عراقی دادن که به من گفتن میری چند روزی در بغداد میمونی، بعد از اونجا تو رو اعزام میکنن به ترکیه؟ چرا منو تحویل زندان ابوغریب دادن؟ چرا من 11 ماه تمام در زندان ابوغریب بودم؟ به چه دلیل؟ مگه جرم من چی بود؟ شما که میگید ما زندان نداریم، شکنجه نداریم، تحت هیچ عنوانی نمیخواید بپذیرید که اعضا و
کارهای خودتون رو شکنجه کردید، زندان کردید، به ضرب و شتم کشیدید. On a eu ainsi entre 50 et une centaine de moudjahidines du peuple dissidents qui ont été enfermés dans les geôles irakiennes pour leur opposition à Massoud Rajavi et le régime irakien n'a pas hésité dans ce cas à les renvoyer en Iran où leur sort pour un certain nombre d'entre eux n'était guère enviable. چیز جالبی که وقتی وارد زندان ابوغریب شدم و دیدم بچه‌هایی بودند که سال از سازمان جدا شده بودند و سازمان ادعا می‌کرد که اینها رو فرستاده از عراق بیرون، حالا یا ایران یا کشورهای اروپایی، ولی وقتی وارد شدم اونجا دیدم نه. با کمال تعجب یه عده‌ای دچار بیماری‌های روانی شده لحاظ پیدا کرده بودند و یک عده‌ای هم که خب سالهای سال مثل این آقای فراد جواهری یا آقای صبحانی که ما فکر میکردیم اینها رفتند و نیستند، اونها رو من اونجا دیدم با کمال تعجب. به هر حال ما امروز اینجا هستیم. من خطاب به سازمان فقط یک کلمه میگذارم: ما هستیم. هر مارکی هم که بزنید، هر تهمتی هم که بزنید، ما هستیم، زنده هستیم، دنبالتون خواهیم کرد و تا اون لحظه آخر عمرمون دست از سر شما بر نمیداریم تا ثابت نکنیم که شما تروریست هستید، شما ضد بشر هستید و شما هیچ پایگاهی در مردم ما ندارید و نخواهید داشت. L'accord conclu entre les moudjahidines du peuple et le régime irakien prévoyait que les moudjahidines pouvaient bénéficier de la part du régime irakien d'un soutien financier et logistique que seuls les corps d'élite étaient à même d'avoir en Irak. Moi je pensais qu'ils emmenaient nos enfants en Jordanie pour les protéger et nous les rendre à la fin de la guerre. Mais malheureusement ils nous ont trompés. Ils n'ont pas fait ce qu'ils avaient dit. Au bout de 6 ou 7 mois, j'ai demandé des nouvelles de mon enfant. Mais les moudjahidines ne m'ont jamais donné de réponse. Finalement, un ami m'a dit que mon enfant était en Allemagne et je suis venu clandestinement pour le sauver. میخوام به خدمت هموطنان این موضوع را اعلام بکنم که آیا کدوم وجدان سالم اینو قبول میکنه که کسی دزد بچه خودش، من که حبیب خرمی هستم، دزد بچه خودم از آقای محدثین یا از آقای رجبی که عضو سازمان مجاهدینه باشم؟ آخه چجور میشه که من که یک فردی دزد بچه خودش باشه از یک سازمان تروریستی شناخته شده، از یک سازمانی که اسمش تو لیست سازمان‌های تروریستی، از یک سازمانی که گردان حنیف درست کرده تو قرارگاه خودش و جوانهایی که بچه‌هایی که به اروپا به سراسر غرب وارد کرد، در حدود 800 تا بچه آورد. الان تعداد بسیار زیادی از این بچه‌ها را تو این قرارگاه برده که تومه آتش بکنه. Grâce à la naïveté, si on peut dire, d'un certain nombre de ces élus, ils ont réussi jusqu'à aujourd'hui à retarder les échéances de leur mise à l'index, donc en tant que mouvement terroriste. Pour les moudjahidines du peuple, l'Europe n'est pas uniquement un terrain de lobbying. Ils y forment aussi leurs recrues. Un exemple, des centaines d'enfants ont été envoyés en Europe pendant la guerre du Golfe. Le but, en faire les futures élites de l'organisation, puis les renvoyer en Irak. همونطور که گفتم ما به دلیل کمبود سنمون و به دلیلی که هر ماه ابراهیم زاکری میمد به جلسات مختلف میذاشت و هر هفته در همین شهر کن در منطقه سلشتون برای ما نشست میذاشتن، ما حرفای مجاهدین خیلی راحت باور کردیم و رفتیم به پاریس به محل اقامت مریم رجبی و در اونجا نشست‌های مفصلی در رابطه با ایدئولوژی مجاهدین گفته شد. در اون زمان اصلا به ما گفته نشد که اگه ما به عراق بریم نمیتونیم برگردیم. ضوابط عراق اصلا به ما نگفتن. Décembre 2001, scandale en Allemagne. Dans un orphelinat de Cologne, la police découvre de faux orphelins. L'enquête va révéler qu'il s'agit d'enfants de moudjahidines venus d'Irak. Ils ont été pris en charge par des membres de l'organisation déjà infiltrés dans l'orphelinat. Un moyen de les garder sous contrôle.
Ils ont fait en sorte que les enfants n'aient pas trop de contact avec des enfants allemands et qu'ils ne fréquentent pas les familles allemandes. En fait, ils ont tout fait pour que les enfants ne soient pas influencés idéologiquement par notre culture, notre façon de penser. Le but des Moudjahidines du peuple était simple. Ils ne voulaient pas que ces enfants disent plus tard « Je n'ai plus de lien avec l'Iran et l'Irak, je veux rester en Europe ». در سال 1380 مسعود رجبی یک نشست 4 ماهه‌ای در عراق گذاشت که در اون نشست چون ریزش در سازمان مجاهدین خیلی اوج گرفته بود خواست این ریزش رو جمع جور کنه و با تهمت زدن به اینکه هر کی از ما می‌خواد جدا بشه منظور وزارت اطلاعاته. در صورتی که من هیچ وقت در ایران نبودم، با جمهوری اسلامی هیچ وقت سر کار نداشتم و تمام عمرم در سازمان مجاهدین بودم. که من به نقطه که با روانی رسیدم و روی در و دیوار اتاقم شعار مرگ بر اسلام و مرگ بر رجبی رو نوشتم. فردای اون روز من رو به دادگاهی بردن که من اصلا اشراف نداشتم که سازمان مجاهدین دادگاهی وجود داره که خیلی شوکه شدم. رئیس این دادگاه آقای نادر نفی نژاد بودش که عکسش در کتاب آقای صبحانی هستش. کنار آقای نادر نفی نژاد که رئیس دادگاه بود برادر بنیانگذار مجاهدین احمد حنیف نژاد بود و همچنین یکی از شکنجهگران معروف که به اسم عادل معروفه ولی به اسم واقعیش محمد سادات دربندیه، همونطور که می‌بینید کنار مهدی ابریشمچی نشسته. اینا رئیسای دادگاه بودن و با حضور 12 تا 10 نفر از کادر زمان شاه سازمان مجاهدین. این دادگاه 8 ساعت طول کشید و از اول تا آخر این دادگاه فحش‌هایی می‌دادن که من تا حالا نشنیده بودم و تصور نمی‌کردم که مجاهدین همچین دادگاهی داشته باشن. Saddam Hussein les a utilisés dans ses opérations de police intérieure contre nombre de ses opposants, notamment les chiites et les Kurdes, mais également un certain nombre d'opposants traditionnellement liés au régime. On peut définir le rôle des Moudjahidines du peuple en Irak comme un rôle de mercenaires étrangers. ما موقعی که در سال 73 در داخل زندان سازمان مجاهدین رفتیم، البته در واقع از طرف سازمان مجاهدین زندانی شدیم، خب اونجا افراد زیادی رو ما شاهد بودیم که شکنجه شدن و همینطور به قتل رسیدن. از جمله تو این مدتی که در اون زندان بودیم آقای پرویز احمدی در سلول ما کشته شد و از نزدیک شاهد قتلش بودیم که بر اثر شدت شکنجه و ضرباتی که بهش وارد شد کشته شد. که در اون موقع من دقیقاً یادمه که آقای حسن محسن به نام جلال بازجوی چیز بود و اون موقع محمود قائمشهر و نادر رفیع نژاد اینا سربازجویان اون زندان بودن و عادل سید محمد سادات دربندی به اصطلاح رئیس اون زندان و همینطور مجید عالمیان و فردی به نام مختار و نریمان عزتی، اینا از زندانبانای اون زندان بودن. خب در همون موقع در سلول کناری ما فردی به نام آقای قربان تراب، یکی از دیگه از مسئولین خود سازمان بود، اون موقع رده فرمانده دسته رو داشت که زیر فشار شکنجه به قتل رسید و به اصطلاح این چیزایی بود که ما در زندان مستمر شاهدش بودیم و همینطور نفرات زیادی در زندان به شدت شکنجه می شدن و به سلول ما آورده می شدن و همینطور خودم شکنجه شدم و آثار شکنجه هنوز بر بدن من هست و این به قول معروف هر کجا باشه قابل تایید و قابل دیدن هست. Aujourd'hui, il est impossible de prouver que les Moudjahidines ont participé à des massacres de grande ampleur contre les Kurdes, mais on les soupçonne d'être l'instrument de Saddam Hussein pour servir les basses œuvres du régime irakien. On peut dire qu'aujourd'hui, ils constituent certainement la plus fiable de ces gardes prétoriennes parce que justement, ils n'ont pas d'intérêt propre en Irak à défendre. به فاصله کوتاهی بیانیه‌ای با امضای 35 تن از اعضا و مسئولین سابق سازمان مجاهدین در اروپا، کانادا و آمریکا که خواستار تشکیل دادگاه بین‌المللی برای محاکمه رهبران این سازمان به جرم نقض حقوق بشر شدن انتشار یافت و رادیو فردا و رادیو فرانسه
اقدام به انعکاس این بیانیه نمودند. 35 تن از اعضا و مسئولان پیشین سازمان مجاهدین خلق روز شنبه با انتشار بیانیه‌ای درخواست کردند این سازمان به اتهام جنایت علیه بشریت در یک دادگاه بین‌المللی محاکمه شود. در این بیانیه سازمان دیدبان حقوق بشر مورد انتقاد قرار گرفته که چرا در گزارش اخیر خود تنها به گوشه‌ای از موارد نقض حقوق بشر توسط سازمان مجاهدین خلق اشاره کرده و چرا تنها از شهادت تعداد معدودی از اعضای جدا شده از سازمان برای تهیه گزارش خود استفاده کرده است. دکتر کریم لاهجی فعال حقوق بشر در پاریس در بازه گزارش دیدبان حقوق بشر گفت: ما سازمان‌های حقوق بشری نمی‌توانیم در هیچ موردی راجع به نقض حقوق بشر از خودمان حساسیت نشان ندهیم. البته این موضوع تازه‌ای نیست. جامعه دفاع از حقوق بشر از 15 سال پیش ده‌ها نوع از این شکایات را به دست آورده بود و بارها اعلام آمادگی کرده بود که حاضریم به این عنوان بین سازمان مجاهدین و اعضای سابقش داوری کنیم، ولی متاسفانه هیچ پاسخی سازمان مجاهدین به ما نداد. از این پس بود که نیروهای سیاسی از جمله کنفدراسیون سراسری پناهندگان ایرانی طی اطلاعیه‌هایی کمپین بزرگ در مورد حمایت از جدا شدگان این سازمان را اعلام کرد و ضمن محبوب کردن اعمال سازمان مجاهدین گفت: این مسئله بسیار مهمیه، این مسئله انسانی بسیار مهمیه و برای خود ما فدراسیون یکی از کمپین های مهمه، ما روش انرژی خواهیم گذاشت. ولی تا اینجایی که به این موضوع برمیگرده حدود 500 نفر از جدا شدگان سازمان مجاهدین توی به اصطلاح توی جای نگهداری میشن که زیر نظر دولت آمریکاست. کنفرانس خبری امروز برای پاسخگویی به زوایای ناشناخته نقض حقوق بشر در سازمان مجاهدین و گزارش مهم سازمان دیدبان حقوق بشر برگزار شده است و برگزار کنندگان این کنفرانس معتقدند این گزارش اگرچه یک گزارش کامل و جامع در مورد نقض حقوق بشر در سازمان مجاهدین خلق نیست، اما میتواند به عنوان نقطه عطفی برای به رسمیت شناختن حقوق ناراضیان این سازمان به شمار آید.